سلام رفقا، به فارسی گیم تیوی خوش اومدید و توی ویدیو امروز میخواییم ماینکرافت رو بررسی کنیم. خوشبختانه توی ماینکرافت هیچ کمبودی از نظر چیزهای عجیب و سوال برانگیز وجود نداره، مثل دیسک 11 و یا زادگاه و خواستگاه اندرمنها و شکلک ها و علامات عجیبی که روی ماسه سنگ ها توی معابد بیابونی وجود داره. ولی یکی از مهمتریناش فسیل ها هستن. منظورم اینه که سوال ما صاف جلوی چشمامونه و داره به ما چشمک میزنه. سوال اینه که اینا چی هستن و این موضوع ویدیو امروزه. قبل از دیدن ویدیو یادتون نره لطفاً ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. در اینستاگرام هم مطالب متفاوتی میذاریم، پس اونم فالو کنید. حالا بریم سراغ ویدیو. چیزای زیادی توی ماینکرافت وجود دارن که داد بزنن حتما داستان و افسانه چیزی پشتشونه. منظورم اینه که شما اون مکالمه و کردیت پایان بازی رو دارید و یا ساختمون‌های توی ماینکرافت رو دارید و خیلی های دیگه، ولی کمتر چیزی میتونید پیدا کنید که مثل فسیل‌های توی بازی بتونن اینطوری نشون بدن که داستانی پشتشونه. اونا واقعا فسیل هستن و حتما یه چیزی باید قبل از اینکه پلیر حتی وارد دنیا بشه اونجا میبوده و زندگی میکرده و بعدش میمرده تا بتونه این اشکال استخونی رو درست کنه. ولی اون موجود چی بوده و چطور میتونیم ارتباطش رو با سایر تئوری‌های بازی ماینکرافت پیدا کنیم؟ توی ماینکرافت انواع مختلفی از فسیل‌ها وجود داره، ولی در کل به دو گروه تقسیم میشن: اونایی که توی دنیای واقعی و عادی ماینکرافتن و اونایی که توی ندر پیدا میشن. فسیل‌هایی که توی دنیای عادی ماینکرافت پیدا میشن به 8 مدل تقسیم میشن که میشه 4 تا جمجمه و 4 تا ستون دنده‌ای. ولی فسیل‌های ندر یه جورای قفسه‌های سینه متعددی به نظر میان که نکته‌های جذابی دارن که بعداً بهشون میپردازیم. فعلا بیاید در مورد فسیل‌های عادی صحبت کنیم قبل از اینکه بریم سراغ اونایی که توی ندر هستن و داستان پشتشون. خب اول از همه میریم سراغ اسم فسیل‌هامون، فسیل‌های عادی. طبق روال ماینکرافت هر فسیل توی بازی اسم داره که به ترتیب اسامی فسیل‌ها به شکل زیره: جمجمه 1، جمجمه 2، جمجمه 3، جمجمه 4. و ستون‌های دنده هم به ترتیب به صورت زیر هستن: ستون دنده 1، ستون دنده 2، ستون دنده 3، ستون دنده 4. و الان شاید اینطوری فکر کنید که ستون‌های دنده 1 با جمجمه 1، ستون دنده 2 با جمجمه 2 و به همین شکل به ترتیب همه این ستون‌ها با جمجمه‌شون ست میشن، و شاید هم درست فکر کنید چون همشون به ترتیب جسه و بزرگیشون مرتب شدن و این به ما نمیگه که همبستگی بین شماره‌های ستون‌های دنده و جمجمه‌ها وجود نداره و همینطور هم نمیگه که همبستگی خاصی وجود داره. حالا بیایید یه نگاه ریز به فسیل‌هامون بندازیم. همه ستون دنده‌ها به نظر یکی میان و تنها چیزی که توشون تغییر کرده پهنای دنده‌هاشونه. ستون مهره 1 خیلی نازک و بلنده. ستون مهره 2 به همون طول ولی کمی گسترده‌تره. ستون مهره 3 وسیع‌تر و ستون مهره 4 پهن‌ترین ستون مهره ما میشه و به همین ترتیب جمجمه‌ها هم با هم تفاوت دارن. جمجمه 1 بزرگترین جمجمه‌مون هستش و تقریباً یه حالت دایره‌ای داره. اون چشم‌ها و دهن کوچیکی داره و یه بینی بزرگ وسط صورتش داره. جمجمه 2 یکم جمع‌جورتر از جمجمه 1 هستش. اون چشم‌های نزدیک‌تری داره. یه دهن نسبتاً بزرگ و یک بینی کوچیک در وسط صورتش. جمجمه 3 حالت خیلی عجیبی داره و انگار اصلا دهن نداره و دو تا حدقه چشم و دو تا چیز آجمانند اون پایین صورتش داره. جمجمه 4 کوچیک‌ترین جمجمه هستش و خیلی شبیه جمجمه 3، فقط یه حدقه چشم داره و شاید اصلا اون حدقه چشم نباشه، ولی در هر صورت وسط صورتش یه سوراخ داره و یه چیز آجمانند هم پایین صورتش قرار گرفته. حالا که خصوصیات همه اینا رو خوب بررسی کردیم، بیایید بریم و ببینیم توی ماپ‌هامون میتونیم چیزی پیدا کنیم که با اینها بخونه و جور در بیاد. بعد از اینکه همه ماپ ها توی بازی رو چک کردیم، تونستیم اینها رو به عنوان بهترین جواب ها پیدا کنیم. توی همه موجودات توی بازی، بهترین مچ برای جمجمه 1 گوسفنده. گوسفند بهترین گزینه هستش و همونطور که میتونیم ببینیم، توی صورت گوسفند همون بینی بزرگ و چشمای کوچیک و دهن نسبتاً متناسبو میبینیم. البته خوک هم میتونه گزینه خوبی باشه چون اونم همون بینی و چشمای کوچیکو داره و فقط دهن نداره. برای جمجمه 2 میتونیم گربه رو مثال بزنیم چون بیشتر از همه به این حالت میخوره. اونا هر دو چشمایی دارن که نسبتاً به هم نزدیک هستن و یک بینی کوچیک وسط صورتشون و یک دهن همون پایین دارن و اون دوتا برآمدگی توی جمجمه میتونن جایی باشن که گوش‌ها ظاهر میشن. البته میتونیم یه شباهت‌هایی هم بین این جمجمه، خفاش، لاما و گرگ پیدا کنیم. برای جمجمه 3 هم میتونیم بگیم که خیلی شبیه سیلور فیشه، ولی اون آجهایی که اون پایین داره رو نمیتونیم خیلی دقیق توضیح بدیم، ولی هر دوشون چشمهای متقارن خیلی ساده ای دارن.
و در نهایت برای جمجمه 4 که کاندیداهای زیادی هم نداره میتونیم دوتا موجود تک چشمه بازی رو بیاریم که میشن اندرمایت و گاردین که هر دوشون هم خوب با جمجمه جور میشن. و البته هنوزم سر اینکه این جمجمه میتونه مال یک عنکبوت باشه بحث میکنیم و اون گودی وسط صورت میتونه یه حدقه برای دوتا چشم بزرگ عنکبوت باشه و اون آج ها هم میتونه جای نیشهاش باشه. خب واضحه که این جمجمه ها و ستون های مهره خیلی بزرگتر از موجوداتی هستن که توی بازی میبینیم و حتی جمجمه اندر دراگون هم در مقایسه با کوچیکترین جمجمه خیلی کوچیک به حساب میاد. هرچند شاید این جمجمه ها متعلق به اجداد این موجودات باشن که خیلی قبل‌تر از اینکه پلیه وارد بازی بشه تو این بازی زندگی میکردن و بر اثر زمان یواش یواش منقرض شدن، ولی ما میتونیم تحقیقاتمون رو خیلی جلوتر ببریم. توی سایت wild.com میتونیم تعداد خیلی زیادی از انواع فسیل‌ها و جمجمه‌های واقعی موجودات و حیوانات توی مناطق مختلف دنیا رو ببینیم و میتونیم با این منبع بگردیم و ببینیم که آیا میتونیم چیزی پیدا کنیم که با جمجمه‌های بازیمون جور در بیاد یا نه. با این حال که این اطلاعات خیلی فراتر از چیزی بودن که می‌خواستیم و یا حتی نیاز داشتیم، ولی ارتباط‌های قوی بین این عکس‌ها و نمونه‌های خودمون نمیتونیم پیدا کنیم. منظورم اینه که جمجمه یک به زور میتونه شبیه جمجمه خرس قطبی باشه و جمجمه دو هم میتونه تا حدودی شبیه به یک گوشتی‌های کانادایی باشه، نوع گربسان، و جمجمه سه هم میتونه شبیه یک سمور دریایی باشه. ولی علارغم همه اینا میتونیم یه تشابه زیبا بین جمجمه 4 و ماموت یا شیرماهی پیدا کنیم. در مورد شیرماهی میتونیم یه حفره در وسط صورت به عنوان حفره بینی پیدا کنیم و در مورد ماموت هم میتونیم بگیم که در کنار آچا میتونیم یه حفره واحد برای چشم‌ها پیدا کنیم و در کل اینها مچ‌های خوبی هستن. همه اینا حدس و گمان‌های تقریبا خوبی هستن که بفهمیم چه موجوداتی قبل از دوران حاضر توی بازی ماینکرافت زندگی می‌کردن. و در مجموع تئوری ما در مورد اینا به این صورته: برای جمجمه یک گوسفند رو در نظر می‌گیریم، برای جمجمه دو یه نوع گربه، برای جمجمه سه یکی از اجداد سیلور فیش و برای جمجمه 4 ماموت رو در نظر می‌گیریم و بعدش می‌تونیم بریم و هر کدوم از جمجمه‌ها رو با ستون مهره متناسب ترکیب کنیم که توش ستون مهره‌های بزرگتر با حیوان‌های مچ میشن که از نظر جثه توی واقعیت بزرگتر باشن و کوچیک‌ترها هم به همین طریق با جمجمه‌های مناسبشون جفت میشن. به این صورت ماموت بزرگترین ستون مهره و بعدش گربه رو داریم و بعدش گوسفند و بعدش سیلور فیش و این ما رو به معمای دوممون میرسونه که فکر می‌کنم این یکی معما خیلی بالاتر از قبلی باشه. فسیل‌های توی ندر. فسیل‌های توی ندر دو تا خصوصیت دارن که جذابشون می‌کنه. اولیش اینه که اونا فقط توی سول سند فیلز پیدا میشن. در واقع ندر 5 تا زیسپوم داره که این فسیل‌ها فقط توی یکیشون پیدا میشه و اینجا این سوال پیش میاد که چرا این اتفاق داره میفته. و نکته جذاب دیگه‌ای که توشون میتونیم ببینیم استایل و حالت این فسیل‌هاست. توی دنیای عادی ماینکرافت میتونید یه اسکلت تقریبا کامل رو ببینید، ولی توی ندر فقط تیکه‌هایی از استخوان‌های قفسه سینه رو میتونید پیدا کنید. ما 13 حالت مختلف برای این استخونا داریم که بر اساس سازشون و تکه‌های مرتب شدن استخونها میتونیم توی دسته‌های مختلف بذاریم، ولی یه تیکه فسیل داریم که شبیه هیچ کدوم از بقیه فسیل‌ها نیستش و به نظر مال جناق سینه باشه و با این اوصاف این استخون رو هم میتونیم یه بخش از بالاتنه و بخشی از قفسه سینه در نظر بگیریم. و حالا با این همه اطلاعاتی که دستمون اومده فکر می‌کنم به همون چیزی فکر می‌کنید که دارم بهش فکر می‌کنم. یه مش استخون مال یه ناحیه از بدن که فقط توی یه سری نقاط خاص دیده میشه. این فسیل‌ها برای ویدرهای باستانی هستن. بر اساس اینکه توی ماسه سنگ‌های تراشیده شده توی معابد بیابونی میتونیم یه شکل شبیه کلیپرها رو ببینیم. همچنین میتونیم روی ماسه سنگ‌های تراشیده شده قرمز عکسی از ویدر رو ببینیم. میتونیم بگیم که ویدرها برای مدت‌های طولانی قبل از ما توی بازی زندگی می‌کردن. که نتیجهشون وجود این بوده که روی دیوارهای معابد قدیمی عکس و نماد اونها رو روی ماسه سنگ‌های قرمز تراشیدن و قرمزن، چون کل ندر قرمزه. هرچند شاید این فقط یه اتفاق تصادفی باشه و کلی ویدیو در مورد افسانه‌ها و داستان‌های پشت این بازی صحبت کردن و توی اکثرشون میتونیم اصطلاح انرژی روح رو ببینیم. توی کانال گیم تئوریز این انرژی رو انرژی ارواح اسم‌گذاری کردن، انرژی آبی رنگی که انگار به کل بازی این امکان رو داده که پیش بره. از اون جهت میگیم انرژی آبیه، چون وقتی که شنهای سولسن رو آتیش میزنیم به رنگ آبی روشن میسوزه که میتونیم ازش توی آتشدانهایی که میسازیم استفاده کنیم و حتی وقتی به دوردست توی فضای سولسن خیره میشیم میتونیم رنگ آبی رو ببینیم. اینکه این انرژی آبیه رو میتونیم وقتی با سرعت زیاد روی شنهای سولسن میدویم رو ببینیم. وقتی انچنتمنت سول اسپیت رو فعال میکنیم و به دست میاریم، علاوه بر سرعت بالا روی بلاک ها میتونیم یه اثر دیگه هم مشاهده کنیم.
میبینیم که ارواح کوچیک یا موجودات ریزی از روی خاک بلند میشن و اولش به نظر خاکی و قهوه‌ای میان، ولی بعدش یه دور میچرخن و آبی رنگ میشن و بعدش هم محو میشن و انگار از این ارواح استفاده میکنیم تا انرژی روحشون رو بگیریم و سریعتر راه بریم. ولی چیزی که هیچ کدوم از تئوری‌ها نتونه ثابت کنه این بود که اصلاً چرا اینا هستن و چجوری سر کله‌شون توی این بازی پیدا شده و چجوری و چرا این ارواح توی بلاک‌های سولسند و سول بلاک‌ها پیدا میشن. سول بلاک‌ها و سولسند‌ها ششمین و هفتمین بلاک‌ها از نظر فراوونی توی ندر هستن و بیشتر هم توی دره‌ها پیداشون میشه و البته مقدارهای کمتری هم توی کناره‌های لاوا میتونید پیدا کنید که به نظر به صورت طبیعی اونجا نبودن و ساختگی میزنه، ولی هیچ جای دیگه توی ندر پیداشون نمیشه، حتی توی پورتال‌های مخروبه دنیای عادی بازی. یه چیزی در مورد این سولسنت‌ها هستش که خیلی جذابشون میکنه که به طریقی میشه گفت اون انرژیشونه و من فکر میکنم که ویدرهای باستانی یه ربطی به این سولسنت‌ها دارن. این مشخصه که ویدرها قدرت و نیروی روح دارن و به نظر این با همه داستان‌هایی که تا الان گفتیم جور در میاد و شاید خالی از لطف نباشه که بگیم وقتی ویدرها اسپا میشن اولش رنگ آبی دارن و فکر نمی‌کنم شانسی باشه که از میون این همه رنگی که توی بازی داریم باید رنگشون با اون رنگی که تا الان داشتیم راجع بهش صحبت می‌کردیم یکی باشه. و به نظر من که این خودش دلیلی بر این تئوریه که بگیم اونا روح دارن و از انرژیش استفاده می‌کنن و این هم می‌دونیم که ویدرها می‌تونن انرژیشون رو انتقال بدن تا بتونن موجودات مشابه خودشون رو زنده کنن و زمانی که یک ویدر یک ماب که بهش حمله نمی‌کرده رو می‌کشه یه ورژن ویدر مانند از همون ماب برمی‌خیزه و انگار اونم از همون روح و انرژی که ویدر داره برخورداره و می‌تونه این روح و تأثیرات رو به هر کسی که بهش نزدیک میشه انتقال بده. توی مپ بدراک زمانی که ویدر جونش نصف و یا کمتر میشه مستقیما اسکلتون‌های ویدری رو اسپام میکنه که میتونیم بگیم یکی از ویژگی‌ها و قدرت‌های جانبیشه و حتی اون اسکلتون‌ها هم میتونن ماب‌های دیگر رو به ورژن ویدری خودشون تبدیل کنن. و حالا به نظرتون این عجیب نیست که اسکلتون‌هایی که برای دنیای عادی بازی طراحی و ساخته شدن به صورت رندوم توی ندر و اونم فقط توی مناطقی که توشون سولسند باشه اسپام میشن؟ خب نتیجه همه این حرفام چیه؟ خب فسیل‌هایی که توی ندر می‌بینیم خیلی بزرگتر از ویدرهایی هستن که توی بازی می‌تونیم ببینیم و به عقیده من این فسیل‌ها متعلق به یک ابرغول ویدری بوده، یک موجود بزرگتر و بسیار قوی‌تر که قبلاً توی ندر حکم‌فرمایی می‌کرده و هر کسی که سر راهش قرار می‌گرفت رو می‌کشته و محوش می‌کرده. همه اون قلعه‌ها و دیوارهایی که توی ندر می‌بینیم برای این ساخته شده بودن که سازنده‌ها رو از شر ویدرها نگه داره. حالا فرقی نمی‌کنه که اون اشخاص پیگمن‌ها بودن یا سازنده‌های باستانی و در هر صورت یکی داشته خودش رو از شر این هیولاها نگه می‌داشته و از خودش حفاظت می‌کرده. ویدرها می‌رفتن و هر جنبنده‌ای رو می‌کشتن و با هر کشتار و هر روحی که می‌دزدیدن قدرتشون بیشتر و بیشتر می‌شده و تک تک اون موجوداتی که کشته می‌شدن به دل سنگ‌ها نفوذ می‌کردن که بعدها تبدیل به یکی از منابع برای سولسند می‌شن. و زمانی که اون ویدرها بر اثر هر دلیلی، حالا میخواد بر اثر کمبود روح برای دوزیدن و شکار باشه و یا هر دلیل دیگه میمیرن، بدنهاشون به زمین میفته و اون مقدار بیپایان از انرژی ارواح به زمین اطراف نفوذ میکنه که اون زمینها رو به سولسند تبدیل میکنه. بلاکایی که توسط موجوداتی که ویدرهای باستانی کشته شده بودن برانگیخته میشن و بعضی از ارواح رو میبینیم که از این شرایط فرار میکنن و تبدیل به مهی میشن که در دوردست‌های توی مناطق سولسند میبینیم و بعضی هاشون هم زمانی که با کفشایی که ارتقای سول اسپید بوست رو روشون انجام میدیم آزاد میشن. ولی با همه اینا خیلی و منظورم از خیلی میزان سرسام‌آور روحه که زیر خاک گیر افتادن. جاهایی که جمجمه‌های ویدرها توشون قرار دارن یا دفن شده بیشترین تراکم این انرژی رو داره که بعدها این تراکم اونقدر بالا میره که به صورت یک اسکلتون در جایی که میزبان یا همون ویدر مرده اسپام میشه و میتونیم بگیم مثل این میمونه که از قفس فرار کرده باشه. و اگه شما برید و مقدار سولسند رو در کنار هم بچینید و بلاک کله ویدرهایی رو که جمع کردین رو بهش پیوند بدید، خب خودتون بهتر میدونید چه اتفاقی براتون رخ میده. و این دلیل اینه که چرا ویدرهایی که امروزه توی بازی میبینیم خیلی کوچیکتر و ضعیفتر هستن و در واقع اونا همون انرژی های باستانی رو استفاده میکنن. ولی فرقش اینه که از جمجمه های کوچکتری برای ساختنشون استفاده شده، جمجمه های اسکلتون های ویدری. برای جواب به این سوال که چه چیزی باعث شد که این هیولاها منقرض بشم، باید بگم خب فکر نکنم جواب خوبی داشته باشم، ولی میتونه به خاطر اتفاقات طبیعی رخ داده باشه، مثل کمبود غذا. چون هر روز باید میزان قابل توجهی غذا تهیه میکردن و مصرف میکردن، و یا میتونه به خاطر یه واقعه خارجی باشه که باعث شده اونا منقرض بشن، که میتونه دلیل خوبی باشه برای اینکه چرا بعضی از قلعه ها و مکان ها تخریب شدن. و شاید هم این خرابی ها به خاطر حملات خود ویدرها باشه،
و شاید هم بیلرهای باستانی به ندر اومدن و این هیولا رو کشتن. هیچ کس نمیدونه اونا توانایی چی رو نداشتن، ولی من از یه چیزی مطمئنم، اونم اینه که ویدرهای باستانی قبلا توی ندر حکمفرمایی میکردن و بعدها زمین ندر رو با نیروی روحشون برانگیخته کردن و سولسندها رو تشکیل دادن، همونطوری که امروزه میتونیم ببینیمشون. و این داستان فسیل‌های مانکرفته. و اگه شما ایده چیزی دارید که فکر میکنید میتونه به ما کمکی بکنه، حتما توی کامنت ها ذکر کنید. خب ازتون ممنونیم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید تا در آینده ویدیوهای بیشتری تولید کنیم. تا ویدیوی بعدی روز خوبی داشته باشید.